هر چقدر که تو منتظر باشی که شرایط اونجوری که تو میخوای بشه و بعد احساس آرامش کنی، خوشحال باشی، حالت خوب باشه، الان من خوبم دیگه، همه چی اونجوری شد، همچی اتفاقی نمیفته عشق. به خاطر اینکه تو داری خلق میکنی شرایطو. اگه الان حالت خوب نباشه، داری همین ارتعاش رو از خودت به جهان هستی میدی. از اینجایی که حالت خوب نیست، از اینجایی که منتظری یعنی نداری اون چیزهای خوبی رو که میخوای، یعنی حال خوب نداری، الان منتظری که بیاد. جهان هستی به این ارتعاش تو همون رو جواب میده و بهت برمیگردونه، میگه باشه، بازم منتظر باش، انتظار باشه، کم بود، بیا اینم بیشتر کم بود. اینجوری کار میکنه. زبان جهان هستی زبان انرژیه. همه چیز در این هستی انرژیه. زیادی درگیر این جسم و ماده و چیزهایی که با این دوتا چشم میبینیم شدیم، یادمون رفته. اصلا جهان هستی با کلام تو کاری نداره. جهان هستی با حس و حال و انرژی تو هر لحظه هر جوری هستی همون رو منعکس میکنه، به خودت بر میگردونه. همین نکته رو وقتی متوجه بشی نمیذاری تو حال غم، تو اندوه، توی کی چی گفت کی چی نگفت بمونی. برای که حالت اونجا خوب نیست، رها کن همه رو، بیا بالا. از داشته های همین الانت شکرگزار باش، تشکر کن، قلبتو باز کن. وقتی که تشکر میکنی، شکرگزاری میکنی، انرژی تو اینجاست، از این سطح داری فرکانس میدی و برای تو میاد همه چیز.